حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می‌نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و بارلاها از کوی تو بیرون نشود پای خیالم، نکند فرق به حالم، چه بخواهی چه نخواهی، چه به اوجم برسانی چه به خاکم بکشانی. نه من آنم که برنجم نه تو آنی که برانی، نه من آنم که ز فیض نگهت چشم بپوشم، نه تو آنی که گدا را ننوازی و نگاهی. در اگر باز نگردد نروم باز به جایی، پشت دیوار نشینم چو گدا بر سر راهی. کس به غیر تو نخواهم چه بخواهی چه نخواهی، باز کن در که جز این خانه مرا نیست بنایی. حمد بی حد و ثنای بی عد پادشاهی را که وجود هر موجود نتیجه جود اوست، آن خداوندی که از بدیع فطرت و صنیع حکمت بر قلم کرم نقوش نفوس را بر صحیفه عدم رقم فرمود و آب حیات معرفت را در ظلمات خلقیت بشریت تعبیه کرد. و درود بسیار و آفرین بیشمار بر ارواح مقدس 124,000 نقطه نبوت و عنصر فتوت که سالکان حقیقت و مقتدایان ممالک شریعت بودند، به خصوص به سرور انبیا و قافله سالار اولیا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. سلام گرم و آرزوهای زیبا به تک تک شما مهربانان الهی که در برنامه امشب حضور دارید. همچنان سلامی دارم محضر با سعادت رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم بوهنیار عبدالفرید سالنکی، محترم بوهنمند سهیلا عرفانی معاون صاحب علمی، محترم استاد عادل زمانی معاون امور محصلان، معاون صاحب اداری و اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، جناب محترم دکتر محمد ظریف علم اسفنگسای، محترم دکتر ضمیر اسمرایی، محترم دکتر نصرت الله، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و محترم استاد فایز زیرک. همچنان حضور ارجمند مهمان برنامه امشب ما محترم دکتر ملک ستیز، پژوهشگر ارشد حقوق و مناسبات بین الملل. سپس و تمامی رؤسای محترم دانشگاه‌های 16 گانه، آمر صاحبان عزیز، استادان، محصلین عزیز و تمامی شما فرهیختگان و فرزانگانی که افتخار حضور در برنامه امشب را بخشیدید. با سلسله برنامه‌های دانشگاه آنلاین زن و وبینار علمی امشب تحت عنوان آزادی اساسی زنان بنیاد عدالت و در جامعه معاصر خوش آمدید. برنامه امشب به مدد و همت بالای دانشکده حقوق و علوم سیاسی دانشگاه آنلاین زن برگزار میشه و امشب همه ما گرد هم جمع شدیم تا به بررسی یکی از بنیادی ترین و اساسی ترین موضوعات عصر حاضر بپردازیم. ضمن عرض خوش آمدید مجدد به همه شما عزیزان و همچنان آن عده از عزیزانی که به صورت لایف از طریق صفحه رسمی یوتیوب دانشگاه آنلاین زن بیننده برنامه هستم، در آغاز از همه شما عزیزان دعوت میکنم به شنیدن تلاوت زیبا و صوت دلنشین از محترم بانو زهره میرزاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نن ماښام د رڼا، مینې او سکون ماښام دی. زړونه ارامه دي او د خبرو دا محفل د مهربانۍ له احساسه ډک دی. زه هم په خپل ور سره سلامونه او احترامات وړاندې کوم د پوهنتون رئیس صاحب ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي، محترم مدیر صاحبان، محترم معاون صاحبان، محترم امر صاحبان، درنو استادانو ته او زحمتکشه محصلینو ته. او د دې ترڅنګ یو خاص سلام وړاندې کوم د نن ماښام ویبینر مېلمه ته محترم دکتور ملک ستیس او همچنان زموږ شتون مېلمنو ته. د نن ماښام مېلمه او زموږ ویبینار چې تاسو څنګه آګاه هستئ ډېر یو مهم ویبینار دی چې زموږ د ورځني خبرو اترو سره مخ لري، نو همچنان هیلهمند یم چې تر پایه زموږ سره ملتیا ولري. نن ماښام ویبینار یو مهم ګام دی چیرې چې هره څیره د خوښۍ رڼا خپروي، هر غږ د امید سندره وایي او هر زړګی د دوستۍ له احساسه ډک دی. ځای لري چې مننه وکړم له اغلې زهره میرزا څخه د خپل خوږ آواز او د ښکلي تلاوت لپاره چې زموږ پروګرام ته یې ښایست ور په برخه کړ. د پروګرام په دې دقایقو کې هم ستاسو د ټولو حضارو په اجازه غواړم د ښځې آنلاین پوهنتون یوه لنډه معرفي ولرم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د دسمبر په 28 کې هر یو ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ، چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکو هلو ځلو د علم ډیوه د یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتو خویندو لاسنیوی یې وکړ چې دا یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې په دوی په زیار او نه ستړي کېدونکو هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوسمهال په دې پوهنتون کې اوسني او مخکیني دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت یې د دې هېواد د هیلو د راتلونکو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړی دی. د دې هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله پاک نه ورته په دارینو کې د سرلوړۍ او سعادت غوښتونکي یو. اوسمهال د ښځې په آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، نرسنګ، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښکلا هنرونه، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کړنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 14,000 محصلین په زده کړو باندې بوختې دي. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهال او اوږدمهال پروګرامونه او ویبینارونه وړاندې کیږي چې نننی پروګرام هم یو له همدې لنډمهال پروګرامونو څخه دی. مننه. چه کسی میخواهد من و تو ما نشویم، خانه‌اش ویران باد. من اگر ما نشوم تنهایم، تو اگر ما نشوی خویشتنی. من اگر بنشینم تو اگر بنشینی چه کسی برخیزد. من اگر برخیزم تو اگر برخیزی همه برمیخیزند. بازهار سپاس از همکار خوبان بابت معرفی دانشگاه و مخاطبان در این قسمت برنامه. در کمال ارادت و اخلاص دعوت میکنم از همکاران بخش تکنیک بابت نشر ویدیوی بیوگرافی مهمان برنامه امشب ما و مخاطبان. در روزگار پرتحول امروز حضور اندیشمندانی با درک عمیق از حقوق، سیاست و روابط بین الملل ضرورت انکارناپذیر است. کسانی که دانش را با تجربه می آمیزند و درک روشنی از چالش‌های جهانی ارائه می دهند. دکتر ملک ستیز یکی از پژوهشگران نامآور و شناخته شده در عرصه‌های حقوق و روابط بین الملل است.
وی دارای مدارک کارشناسی ارشد در رشته‌های حقوق بین الملل، حقوق بشر و روابط بین الملل می باشد و همچنین درجه دکترای خود را در علوم سیاسی و فلسفه به دست آورده است. دکتر ستیز همکنون به عنوان دانشیار علوم سیاسی در دانشگاه سلینوس ایفای وظیفه می نماید و در مقام تحلیلگر جهانی و پژوهشگر با نهادهای بین المللی همکاری فعال دارد. استاد ستیز آثار متعددی در حوزه‌های سیاست، حقوق و فلسفه به نگارش درآورده و مقالات علمی و تحلیلی بسیاری از وی منتشر شده است. در طول بیش از 25 سال گذشته وی همکاری‌های گسترده و موثری با نهادهای مختلف در افغانستان از جمله دانشگاه‌ها، نهادهای جامعه مدنی، رسانه‌ها، اندیشکده‌ها و سازمان‌های حقوق بشری داشته است. او به عنوان تحلیلگر پر انرژی و ژرف‌اندیش دیدگاه‌های روشنگرانه درباره تحولات افغانستان و روابط منطقه‌ای آن ارائه کرده که همواره مورد توجه رسانه‌های داخلی و بین المللی قرار گرفته است. پژوهش‌های گسترده، تحلیل‌های ژرف و مشارکت مؤثر با نهادهای علمی و بین المللی او را به الگویی از تعهد فکری و مسئولیت پذیری در قبال جامعه و جهان بدل کرده است. لکه کاروان په تورو شپو تیریږي، داسې مې اوښکې په لیمو تیریږي. زړګیه راز د مینې پټ وساته، خیر د که ژوند په اصیلو تیریږي. مننه له تخنیکي همکارانو څخه. اوس مهال بلنه ورکوم د پوهنتون رئیس صاحب ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي ته تر څو خپل د مینې کلام سره زموږ پروګرام ته پیل ورکړو. برخه کې مهرباني رئیس. تشکر. عرض سلام و درود و احترام خدمت جناب محاسب علمی پوهنمند دکتر سهیلا عرفانی، محاسب امور مسئولان استاد عادل زمانی، محاسب اداری، مهمان عزیز و پژوهشگر روابط بین الملل، شخص اکادمیک جناب دکتر سید ملک ستیز، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، رؤسای محترم 16گانه دانشکده‌های دانشگاه عین زند، اساتید عزیز و ارجمند دانشگاه عین زند، مدیر صاحبان و عاملین محترم دیپارتمنت ها، مسئولین عزیز و همچنان یک سلام ویژه خدمت مهمانان عزیزی که امروز مهمان ویبینارهای تالار کنفرانس های دانشگاه عین زند هستند. خیلی زیاد خوشحال هستم از اینکه امروز همه شما را دارم اینجا با خود. هر کجایی که هستین آبتان سرد و نانتان گرم باشه. مایه بسیار زیاد خوشی و خرسندی هست که امروز به سلسله ویبینارها و سیمینارهای اکادمیکی را که دانشگاه عین زند هر هفته برگزار میکنه در پهلوی تطبیق کریکولم مهمان شخصیت اکادمیک افغانستان جناب دکتر سید ملک ستیز هستیم. بدون شک اجرگذاری و فرصتگذاری جناب دکتر سید به دختران افغانستان، دختران محروم از تحصیل قابل قدر و ستایش هستند. حضور امروزشان مایه دلگرمی برای هزاران دختر محروم از تحصیل و خانواده ها و مردم افغانستان هست. ما اشخاص اکادمیک و صاحب علم و تجربه را زیاد داریم، اما اشخاصی که در پالوی از این که صاحب علم، صاحب اندوخته و تجارب علمی هستند، همو احساس بشردوستانه و یا هم احساس وطن دوستی به کشورشان، به جامعهشان، به زادگاهشان دارند، دستاشان قابل بوسیدن هستند. جناب دکتر سید نمیفهم که پیشتر کمرشان دیدم که آن بود هستن، حضور دارن، حتما در برنامه صدای من میشنون. مشخصا که در دانشگاه های بسیار زیاد معروف دنیا سخنرانی کردن، در میدیا و رسانه های معروف دنیا و چه به سطح ملی چه به سطح بین‌المللی شاهد تحلیل های خیلی خوبشان ما بودیم و هستیم که وجودشان مایه افتخار جامعه اکادمیک افغانستان است. اما آنچه که امروز حضورشان در این بین تقریبا 700 دانشجویی که به شکل همزمان ما را از طریق گوگل میت و چند صد دیگر از طریق کانتریبیوتود و همچنان از طریق یوتیوب دانشگاه عین زند میبینن، این حضورشان متمایز و در حال میسازه که این حضورشان روز حضور ماندگار در بدترین شرایط افغانستان است که دختران محروم از تحصیل، استادانی که دیگر مرجعی به خاطر یاد گرفتن و یا هم اندوختن به علمیتشان یا هم به اندیشه های علمیشان ندارن،
امروز این زمینه مساعد شده است که از اندوخته ها و تجارب استاد و از علمیت استاد بتانند استفاده موثر کنند. جناب دکتر سید بزرگوار بسیار زیاد تشکر از حضور گرمتان. قلباً به نیابت از مردم افغانستان اجازه بدید به نیابت از زنان افغانستان و خصوصا 17,000 دانشجوی دانشگاه عین زن این حضورتان و دانشگاه عین زن خیر مقدم بگویم. خداوند در بدل هر کلامی را که به دختران محروم از تحصیل امروز می‌آموزید اجر و پاداش بیشمار نصیب کند و با دارایی‌های معنوی و مادی تان بیافزاید که در چنین شرایط با توجه به تمام مسئولیت‌هایی را که دارین اجر گذاشتین و امروز آمدین که در خدمت دختران افغانستان باشید. نمیخوایم صحبت‌های بسیار زیاد داشته باشم. مایل هستم که از جناب دکتر سیب ستیز بشنوم و همچنان تشکری میکنم از مهمانان عزیزی که امروز به جمع ما پیوستند. امیدوار هستم که حضور جناب دکتر سیب در دانشگاه عین زن مستدام و ماندگار بانه و ما بتانیم از با استفاده از اندوخته‌های علمیشان به نفع دختران افغانستان استفاده کنیم. ما از وقتی که حضورشان به دانشگاه عین زن شنیدم و آمدن به دانشگاه و پوستر که به خاطر ویبینار طراحی شده بود پخش شد، پیام‌های زیادی از مسئولین دریافت کردم که خیلی زیاد خرسند بودن. واقعا این حضورشان مایه دلگرمی بسیاری از دختران افغانستان خصوصا دانشجویان ما شده. امیدوار هستم که ما یا به شکل یا در فاصله زمان یا به شکل مستدام و متداوم جناب دکتر سیب با اینجا در دانشگاه با خود داشته باشیم تا که بتانیم پل ارتباط بین شخصیت‌های اکادمیک افغانستان و جامعه محروم افغانستان شده باشیم. یک بار دیگر حضور همه تان صمیمانه قدردانی میکنم. خداوند در بدر هر گام و رکب گذاشتین و فرصتی رکب میگذارین به دانشگاه عین زن اجر و پاداش بیشمار نصیب کنه. ممنون. باران که زند بر سر هر کس بنشیند، فرقی نکند شاه و گدا، نخبه نچیند. باران بشو ای دوست ببار بر همه یکسان، تبعیض نقابی است که چشم هیچ نبیند. جهان سپاس از سخنان ارزشمند محترم بوهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و بنیانگذار دانشگاه عین زن. در این قسمت برنامه عرض خیر مقدم مجدد دارم به تمامی شما عزیزانی که بیننده برنامه هستین، چه از طریق گوگل میت یا از طریق یوتیوب. لازم به ذکر است که ما در جریان برنامه برخی از پیام‌ها را دریافت کردیم از طرف شما عزیزان که نمیتونید به جلسه بپیوندین. دلیلش این هست که همون 1000 را که ما ظرفیت داریم تکمیل شده و در حال تکمیل شدن هست. 500 سیت اول و همچنان 500 سیت دوم که به شکل ویور هست. بنابراین عزیزانی که نمیتونن جوین شون از شما خواهش میکنم که براشون راهنمود داشته باشین تا از طریق یوتیوب بیننده برنامه باشن. همچنان که برنامه از طریق گوگل میت جریان داره، لایف از طریق صفحه رسمی یوتیوب دانشگاه عین زن نیز در حال نشر هست و میتونیم که ببینید باشیم. در این قسمت برنامه در کمال ادب و احترام دعوت می داشته باشم از ارائه دهنده وبینار امشب ما محترم دکتر ملک ستیز، پژوهشگر ارشد حقوق و مناسبات بین الملل، تا به ارائه محتوای اصلی وبینار امشب ما بپردازند. دکتر صاحب بزرگوار بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت شیخ سعدی می فرماید که بنده همان به که ز تقصیر خویش روی به درگاه خدای آورد، ورنه سزاوار خداوندیش هیچ کسی نیست به جا آورد. با همین پیام ما بسیار خرسند هستم که در خدمت شما خواهران عزیز، برادران گرانقدر و همه آنانی که در تلاش آموزش و پژوهش هستند خیر مقدم میگم. از واژه‌های بسیار پر صمیمیتی که هر یک شما در باب ما داشتین سپاسگزاری میکنم. از جناب بوهنیار سالنگی به خاطر لطف بیکرانشان سپاسگزاری میکنم. از خواهرانی که در این چند روز با ما در تماس بودند و هماهنگی این برنامه را به عهده گرفتند و به گونه بسیار عالی ریزی کردند سپاسگزاری میکنم. آقای سالنگی گپ جالب زدن، گفتن که ما
و یونیورسیتی های مختلف تدریس میکنم، اما امروز روز ویژه است. واقعا برای من جای بسا افتخار است که با هممیهنان خود، با خواهران عزیز خود که بسیار دوستشان دارم، در خدمتشان هستم. حس عجیبه بر من دست داد وقتی میبینم در حدود 700 نفر در این برنامه حضور دارن و همچنان از طریق پلتفرم های دیگر هم این برنامه را دنبال میکنن. بر شما تبریک میگم این موفقیت را که چنین اعتماد را خلق کردین بر جوانان افغانستان، به زنان افغانستان، به دختران عزیز افغانستان که به شما اعتماد میکنند و دور پلتفرم شما جمع میشن و میآیند با تعهد به آموزش، به حرمت به پیام پیغمبر بزرگ اسلام که آموزش و یافتن زندگی خوب برای خود است ارج میگذارین. ما نظر به پروگرامی که بر ما داده شده، من فقط خدمت شما یک لکچر ارائه میکنم که این لکچر بسیار به زبان ساده است، چون من میبینم که پلتفرم بسیار وسیع است و شاید سطح دانش دوستان ما در پله های مختلف باشه، یعنی متفاوت باشه و ما اگر یک لکچر بسیار پیشرفته تئوریک ارائه کنم شاید بر شما خسته کننده باشه، ولی تلاش میکنم که هم در این لکچر آموزه های اکادمیک باشه و هم آموزه های تجربی، تا شما بتوانین و پیام را که ما میخوایم در این لکچر خدمت شما پیشکش کنم ساده تر و بهتر در خدمتتان قرار بگیره. اساس بحث ما آزادی به عنوان سنگپایه عدالت در جامعه است. در علوم سیاسی، در علوم حقوق، انسان شناسی، جامعه شناسی و فلسفه و حتی ادیان دیدگاه های گوناگون در باب آزادی مطرح است. اما یک ریشه مشترک در همه این عرصه های علوم وجود دارد در باب آزادی و آن این است که انسان مخلوقی است که خداوند او را آزاد به دنیا میاره، اما ای که آزاد از دنیا میره این یک پرسش بسیار جدی است که در برابر همه عرصه های علوم قرار میگیره. سوال مطرح میشه که چرا انسان وقتی آزاد به دنیا میآید میتونه آزاد از دنیا نره؟ برای که به این پرسش پاسخ را شوه علما دیدگاه های متفاوت را مطرح میکنند. ما امروز از دید علوم سیاسی و حقوق به این بحث میپردازم. در علوم سیاسی و در حقوق آزادی انسان منحصر به هنجارهایی است که توسط دولت طرح‌ریزی میشه. وقتی ما میگیم هنجارها منظور ما چیست؟ منظور ما از هنجارها همان قواعدی است که حقوق او را تعریف میکنه یا قانون او را تعریف میکنه. یعنی هر زمانی که آزادی انسانها توسط قوانین در دولتها به رسمیت شناخته میشه، آزادی شهروندان به حقوق شهروندان جاگزین میشه یا تبدیل میشه. به گونه مثال شما آزادی
نقد و آزادی بیان دارین، اما این آزادی نقد و آزادی بیان در برخی از دولت‌ها به رسمیت شناخته شده، یعنی به قانون تبدیل شده، ولی در برخی دولت‌ها به قانون تبدیل نشده. اون دولت‌هایی که آزادی بیان و نقد را به قانون تبدیل کردن، در این دولت‌ها آزادی بیان به یک واقعیت اجتماعی تبدیل میشه. اما دولت‌هایی که این قوانین را در سیستم حقوقی خود ندارند، به صورت طبیعی شهروندان را از آزادی منع میکنند، از آزادی بیان و نقد منع میکنند. و این سبب میشه که اون پدیده که شهرت جهانی داره به نام حقوق بشر در یک جامعه زیر پا میشه. خب حالا ما روی این بحث کردیم که آزادی وقتی به حقوق تبدیل میشه، ایرا همه همکارا در ذهن خود داشته باشن که فرق بین آزادی و حقوق در همین است. وقتی شما آزادیتان توسط قوانین در جامعه تسجیل میشه، تایید میشه و رسمیت پذیرفته میشه، در آن صورت آزادی شما به حقوقتان تبدیل میشه و شما این حق دارین که از حقوقتان در برابر دولت شکایت کنین. و این مهمترین سنگپایه برای آزادی در یک جامعه است. یعنی اگر در جامعه آزادی توسط قانون پشتوانه پرقدرت خود را نداشته باشه، و آزادی میتونه همیشه شکننده باشه و آزادگانی که برای آزادی میرزمند مورد پیگرد حقوقی، آزار، اذیت و شکنجه دولت ها قرار میگیرند. خب حالا وقتی ما این را فهمیدیم، میم سرزی که اصلا آزادی متشکل از کدام مؤلفه ها است. مهمترین مؤلفه آزادی آزادی مدنی است یا آزادی شهروندی. آزادی مدنی یا آزادی شهروندی سه پایه بسیار اساسی داره. پایه اولش آزادی بیان است، آزادی نقد است، آزادی تفکر است، آزادی پلورالیسم و کثرت‌گرایی فکری است، آزادی بودن در اپوزیشن است. و این آزادی فکری یک شهروند در جامعه معنا می بخشه. دومین سنگپایه آزادی مدنی یا آزادی شهروندی آزادی تشکیل اجتماعات است. ببینید ما شما در حدود 700 نفر میال در یک چاتر با هم در ارتباط هستیم و این چاتر توسط یک مکانیزم و یا سازوکار در جهان راه اندازی شده، گوگل میت، و بر ما این آزادی را داده که ما بتوانیم یک اجتماعی را شکل بدیم و روی یک موضوع بسیار مهم بحث بکنیم. این آزادی ما در قوانین بین المللی تثبیت شده است. بنان ما از این آزادی خود استفاده میکنیم. بنان آزادی اجتماعات یک سنگپایه بسیار مهم آزادی مدنی یا شهروندی است. سنگپایه سوم آزادی شهروندی آزادی رسانه هاست. یعنی رسانه به معنای ابزار برای ترویج وضعیت مدنی، سیاسی، حقوقی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی یک شهروند در یک جامعه. رسانه وظیفه داره که اون دیدگاه شما، دیدگاه ساختارهای سیاسی، ساختارهای رسمی، نهادهای ملی و بین المللی را اجتماعی بسازه. به این میگن رسانه. وظیفه رسانه اجتماعی سازی دیدگاه ها است. و وقتی یک جامعه آزادی رسانه ها را به رسمیت میشناسه، سنگپایه سوم
آزادی مدنی در یک جامعه نضج میگیره. بنان آزادی مدنی مهمترین سنگپایه آزادی یک انسان است. بنان وقتی ما میگیم آزادی مدنی، منظور ما از برسمیت شناسی دولت‌ها توسط قانون در آزادی نقد، آزادی اجتماعات و آزادی رسانه هاست. مؤلفه دوم آزادی، آزادی سیاسی است. آزادی سیاسی به چی معنا؟ آزادی سیاسی به این معنا که شما دو نوع آزادی سیاسی در یک جامعه دارید. نوع اولی آزادی مشارکت شما به عنوان یک شهروند در قدرت است، در قدرت سیاسی. به این میگن مشارکت سیاسی مستقیم. یعنی شما به عنوان یک شهروند میخواین که در قدرت سیاسی یک جامعه سهیم شوین، یا خود را به عنوان یکی از نامزدها در عرصه‌های سیاسی قدرت پیشکش بکنین بر جامعه. در اینجا شما با پارلمان، با حکومت، با وزارت، با ریاست جمهوری، با رهبری یک ساختار میتونین خود را کاندید بکنین و به عنوان یک شخصیت سیاسی آزادی های سیاسی در جامعه داشته باشین. نوع دوم آزادی سیاسی آزادی غیر مستقیم است. اون نوع آزادی به گونه است که شما خود به عنوان یک مضمون سیاست ظاهر نمیشین، اما به صورت غیر مستقیم یک روند را، یک فکر را، یک شخصیت را یا یک جنبش سیاسی را شما در واقع حمایت میکنین. و این حمایت از طریق دادخواهی، از طریق ترویج برنامه ها، از طریق آگاهی دهی و نوشتن مقالات، طرح افکار سیاسی در جامعه می باشه. بدین ترتیب شما یک شخص دیگر را، یک کاندید یا نامزد دیگر را، یک حزب که شما مورد توجه شماست، یک جهانبینی سیاسی را حمایت میکنین تا این جهانبینی، این شخصیت، این فکر یا این نهاد سیاسی در قدرت برنده شود و شما به گونه غیر مستقیم این روند را حمایت میکنین. بنابراین آزادی مستقیم سیاسی و آزادی غیر مستقیم سیاسی شما را به عنوان یک مؤلفه پویای سیاسی در جامعه به رسمیت میشناسه. بنابراین هر زمانی که دولت این دو آزادی شما را در قوانین خود رسمیت شناخت، در آن صورت است که شما این حق به دست میارین که از آزادی سیاسی خود بهره مند شوید. در واقع آزادی مدنی که بیشتر ما و شما در موردش بحث کردیم و آزادی سیاسی دو قانون است که شهروند را تعریف میکنه. ما و شما حتما در مورد شهروند شنیدیم. ما وقتی میگیم شهروند و بجای از او واژه های مثل تبعه هم استفاده میشه. فرق بین تبعه و شهروند در این است که شهروند دارای حقوق مدنی و سیاسی است. یعنی اون آزادی های مدنی را که ما پیشتر توضیح دادم و این آزادی های سیاسی را دارنده است. تبعه کسی است که آزادی مدنی و سیاسی نداره و در اینجا دولت به عنوان حاکم برش میگه که تو چه باید کنی و چه باید نکنی. اما شهروند کسی است که دولت را به عنوان یک نهاد سیاسی مورد نقد قرار میده، خودش در اون مشارکت میکنه، به عنوان یک عنصر مهم دولت در جامعه ظهور میکنه. بران فرق بین شهروند و تبعه در داشتن حقوق مدنی و سیاسی و نداشتن آن است. خب
حالا ما بیاییم به کانون دیگری از آزادی ها. کانون مهم دیگر آزادی ها دسترسی شهروندان است. این دسترسی به نام آزادی های اجتماعی در جامعه شناخته میشه. این دسترسی ها به 3 دسته تقسیم بندی شدن. دسته نخست دسترسی به آموزش و پرورش است. دسترسی به تحصیل. یعنی شهروندان بدون هیچ نوع تبعیض، بدون هیچ نوع تبعیض نژادی، تبعیض جنسیتی، تبعیض رنگ، پوست، مذهب، فکر و هر چیزی که تصور میکنین، دسترسی به آموزش و پرورش در یک جامعه داشته باشند. اگر دولت ها میاین این دسترسی را از شهروندان میگیرن، یکی از فجایع حقوق بشر در یک جامعه شکل میگیره. دسترسی به آموزش و پرورش در واقع زمینه را برای شهروندان برای تمویل اقتصادی فراهم میسازه. یعنی شما اگر آموزش و پرورش را به عنوان یک پدیده بسیار مهم در زندگیتان بررسی بگیرین، سازنده یک شخصیت در جامعه آموزش و پرورش است. در علوم سیاسی وقتی ما میگیم قدرت تنها به معنای داشتن اسلحه، پول و زر نیست. در علوم سیاسی مهمترین پیش زمینه و منبع قدرت آگاهی است، دانش. و وقتی در یک جامعه آموزش و پرورش از شهروندان گرفته میشه، در واقع شهروندان معلول میشن و او قدرت را که باید در جامعه تولید خلق کنه، توسعه خلق کنه، شکوفایی خلق بکنه، خانواده را حمایت بکنه و خود انسان را به عنوان یک پدیده حمایت بکنه، این قدرت و این ظرفیت ازش گرفته میشه. بنان تخطی آشکار حقوق بشری شناخته میشه. دومین کانون دسترسی اجتماعی شهروندان را دسترسی به صحت و بهداشت شکل میده. یعنی یک شهروند باید دسترسی داشته باشه بدون هیچ نوع تبعیض و منابع صحی درمانی، هم منابع صحی درمانی فیزیکی و هم منابع درمانی روانشناسی و روان درمانی. بدین ترتیب شهروندان با استفاده از دسترسی و بهداشت، صحت و آرامش روحی به عنوان انسان جامعه مورد حرمت جامعه و دولت قرار میگیره. سومین دسترسی اجتماعی شهروندان حق استراحت است، حق تفریح، حق داشتن مناسبات اجتماعی است، حق رفتن به یک پارک است، به یک محل آسایشگاه است، به جایی است که بتوانه روح و روان خود را در بیرون از چارچوب زندگی شخصی خود به آسایش برسانه. اگر شهروندان این آزادی های اجتماعی ازش گرفته میشه، یعنی دسترسی شهروند به آموزش و پرورش، دسترسی شهروند به بهداشت و صحت و دسترسی شهروند به روابط اجتماعی و مناسبات یا در واقع آسایش روحی، این شهروند در واقع در جامعه معلول است
این شهروند در واقع معنای شهروندی برش وجود نداره، یعنی انولید است به قول خارجی ها. کسی است که آگاهی نداره متاسفانه، کسی است که دسترسی به بهداشت و صحت برش بسیار نامساعد است و کسی است که در چنبره قدرت خانه و خانواده آزادی های ابتدایی خود را نمیتوانه استفاده کنه. بنابراین این شهروند مضیقه بسیار عمیق اجتماعی داره. خب این کانون سوم آزادی یک شهروند بود، درست؟ کانون اول گفتیم کانون مدنی، کانون دوم کانون سیاسی و کانون سوم کانون اجتماعی بود. در کانون مدنی گفتیم که سنگپایه کانون مدنی را، آزادی مدنی را، نقد و آزادی بیان، آزادی اجتماعات و آزادی رسانه ها تشکیل میده. در کانون آزادی های سیاسی گفتیم که مشارکت مستقیم و مشارکت غیر مستقیم یک شهروند در زندگی سیاسیش، آزادی سیاسیش در واقع تعریف میکنم. و در کانون اجتماعی گفتیم که سه نوع دسترسی انسان را به آزادی میرسانه: دسترسی به آموزش پرورش، دسترسی به صحت و بهداشت و دسترسی به مناسبات اجتماعی و روان درمانی. درست؟ تا اینجا امیدوارم همه مرا دنبال کرده باشن. بسیار خوب. حالا آمدیم سر یک کانون دیگر که آزادی اقتصادی است. همه می دانند که اگر ما از آزادی اجتماعی خود محروم باشیم، یعنی ما حق آموزش و پرورش نداشته باشیم، حق محدودیت ها در صحت و بهداشت خود داشته باشیم، محدودیت ها در رفاه اجتماعی خود داشته باشیم، به صورت طبیعی حق اقتصادی ما هم زیر فشار قرار میگیره، به دلیل اینکه وقتی ما تحصیل نداریم چگونه میشه کار کرد. بنان حق کار مهمترین و سنگپایه اصلی حقوق اقتصادی شهروندان است. آزادی اقتصادی به چی معنا؟ آزادی اقتصادی به این معنا که شما به عنوان شهروند حق داشته باشین که تمویل خلق کنین، تمویل خود، تمویل خانواده و از طریق تمویل خانواده تمویل اجتماع. گپ معروف است که میگن خانواده متمول اجتماع متمول را خلق میکنه. وقتی در جامعه وقتی در یک جامعه خانواده تمویل نمیشه و خانواده حق تحصیل، کار، تولید و مناسبات اجتماعی را از دست میده، نیم از جامعه فلج هست و نیم دیگر جامعه که اگر هم فعال هست مشکل روانی داره، به خاطر اینکه که انسان ها در جامعه به همدیگر بسیار نیاز دارن و این نیازمندی توسط یک جنس در یک جامعه شکل نمیگیره، به دلیل اینکه که روابط اجتماعی نه تنها روابط تکنیکی است که انسان با همدیگر در رابطه است، که بیشتر در جامعه ما رابطه بسیار مردانه است، رابطه ارزشی هم هست. ارزشی به چی معنا؟ که رابطه انسان ها سبب مهربانی، سبب عشق، سبب تشکیل خانواده، سبب حرمت به همدیگر، سبب رعایت اصول بنیادی انسانی میشه و این زمان شکل میگیره که مرد و زن در یک جامعه آزاد باشن و در خانه و در بیرون از خانه با هم روابط اجتماعی داشته باشن و این روابط اجتماعی تنها
رابطه زناشویی نیست، بلکه رابطه همکاران، رابطه همکلاسان، رابطه رهبر و مادون، رابطه تولید، رابطه سیاست، رابطه اقتصاد، رابطه فرهنگ و یک سندروم از رابطه هاست که یک جامعه را مانا میبخشه، معنا میبخشه. بنان این رابطه ها زمینه شکلگیری یک انسان متمول را در جامعه فراهم میسازه و این انسان متمول با دریافت خب اقتصاد بهتر زمینه برش زندگی بهتر را فراهم میسازه. و وقتی شما با یک خانم ورزیدی که ظرفیت بالای آگاهی داره مواجه هستین، شما به این میاندیشین که خانم به صورت جدی اثرگذار بر خانواده خود است، بر همکاران خود است و بر تا در سطح بین المللی است. چرا نه؟ همچنان روابطی بسیار نزدیک با خانواده خود دارند. چنین تصور میشه که زنان آگاه نسبت به مردان آگاه به مراتب مثمرتر هستند در جامعه، چرا که زنان در پهلوی تولید نسل یک میراث بسیار ارزشمند دانایی را از کودکی برای فرزندان خود ارائه میدهند و از این سبب است که در جامعه‌ای که زنان دانشمند، زنان بافهم، زنان متخصص، زنان مدیر، زنان رهبر بیشترند، اون جامعه به آرامی و به آسانی و شکوفایی نزدیک میشه. تجارب جهانی این کاملا به اثبات رسانده. بنان آزادی اقتصادی برای یک انسان در یک جامعه یک سنگپایه بسیار مهم است. یعنی یک انسان مثل یک دولت میمونه. اگر در یک خانواده شما تصور کنین، یک خانواده مثل یک دولت است. اگر در خانواده نیروی کار و نیروی تولید و نیروی فکر و آگاهی بیشتر باشه، او خانواده زودتر به هدف اقتصادی خود میرسه و خانواده متمول را شکل میده. اما خانواده که در اوج فقر آگاهی وجود داره، فقر دانش وجود داره، فقر فرهنگ وجود داره و فقر حرمت وجود داره، او خانواده دچار بحران است، دچار مضیقه است. میگه نیم ساعت بر خود تنظیم کرده بودم که ما نیم ساعت وقت دارم، نیم ساعت ما پر شد، ولی ما گوش میکنم حرفایم جمع جور کنم. بنان او خانواده دچار بحران میشه و این بحران از کجا آغاز میشه؟ بحران از فقر آغاز میشه، بحران از کمبود آگاهی آغاز میشه، بحران از فرصت طلبی ها آغاز میشه، بحران از قدرت نمایی ها آغاز میشه و در واقع خانواده دچار یک پریشانی گسترده میشه که حتی به فاجعه برمیگرده و اون فاجعه زمان رخ میشه که جدال در بین اعضای خانواده بیشتر میشه و اعضای خانواده همدیگر خود را نمیپذیرن. دولت هم شبیه یک خانواده است و هر قدر که در یک دولت شهروندان آگاه بیشتر نضج میگیرن، شکل میگیرن، با امو پیمانه ما یک جامعه پویا و جامعه شکوفا را در واقع شاهد میباشیم. آخرین عرصه آزادی او آزادی فرهنگی است.
ببینین، تصور کنین که شما آزادی مدنی دارین، آزادی سیاسی دارین، دسترسی های اجتماعی دارین و آزادی های اقتصادی دارین. این 4 نوع آزادی را وقتی شما دارین، فرهنگ در یک جامعه خود به خود معنا پیدا میکنه. فرهنگ رابطه میسازه بین این آزادی ها. یعنی فرهنگ اجتماعی شهروندان ایجاد رابطه میان آزادی های مدنی، سیاسی، اقتصادی و اجتماعی شهروندان است. شما فرهنگ تنها تاریخ و تمدن نیست. تاریخ و تمدن جزء از فرهنگ باستانی یک سرزمین است. اما فرهنگ سیاسی، فرهنگ اجتماعی، فرهنگ اقتصادی، فرهنگ اجتماعی در واقع اون جامعه که دارای فرهنگ سیاسی بالا باشه را خلق میکنه. فرهنگ سیاسی بالا به این معناست که شما چقدر آگاهی دارین از سیاست. هر قدر آگاهی شما از سیاست بالاست، به مو اندازه شما سیاستمدار هستین که دارای فرهنگ سیاسی هستین. هر قدر آگاهی شما از اقتصاد یک جامعه بالاست، معنایش است که شما دارای آزادی فرهنگ اقتصادی هستین. به این شکل هر قدر که آزادی شما در روابط اجتماعیتان و دسترسی های اجتماعیتان بالاست، به همون پیمانه شما دارای فرهنگ متعالی اجتماعی هستین. همین که میگن احترام، کثرت‌گرایی، رعایت نقد، پذیرش همدیگر زیر چتر یک نظام، یک ملت، یک سرزمین، اینها همه ناشی از آزادی های فرهنگی شماست. بنان وقتی یک دولت، وقتی یک نظام این 4 زمینه آزادی را که آزادی مدنی، سیاسی، اقتصادی و اجتماعی است را فراهم می سازه، آزادی های فرهنگی در یک جامعه نضج می گیره. شهروندان آزادی قومی، آزادی گروهی، آزادی زبانی، اینای خود را رعایت میکنن، احترام میکنن، چون این فرهنگ در جامعه شکل میگیره. اما اگر این 4 پیش زمینه فرهنگ بیشتر موضوع آزادی های مدنی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی مطرح کردم در یک جامعه زیر پا میشه، جامعه خشن میشه. و وقتی جامعه خشن شد، بعد همدیگر پذیری فرهنگی در جامعه کاملا دشوار میشه. جامعه هم دیگر خود را نمیپذیرن و به فکر ایجاد دایره های کوچک میشه جامعه. به این معنا که هر کسی به دنبال یک خرد فرهنگ، به دنبال یک خرد رهبر، به دنبال یک خرد قوم، به دنبال یک خرد مذهب میگرده تا در زیر این خرد فرهنگ ها خود را مسئول احساس بکنه. و وقتی خود را مسئول احساس میکنه که علیه دیگه خرد فرهنگ ها قیام کنه و این در واقع یک فاجعه را به بار میاره، چون این فرهنگ در جامعه نضج نگرفته و آزادی ها در او جامعه حرمت نشده. بنان جنبندی بحث من است که آزادی ها در یک جامعه سنگپایه همه روابط اجتماعی است. زنان افغانستان با کمال تأسف از این 4 نوع آزادی خود بی بهره هستند و این سبب شده که ما متاسفانه با یک چالش بسیار بزرگ که او بی‌عدالتی است مواجه میشیم. ما عنوان لکچر ما این بود که آزادی بنیاد عدالت است در جامعه. حال شما تصور بکنید وقتی آزادی ها شما گرفته میشه، آیا عدالت در جامعه رعایت میشه؟ پاسخ همه ما میدانیم که چی است. بنان
اولین قربانی خود را نبود آزادی از عدالت میگیره و چه چیز سبب قربانی شدن عدالت میشه؟ یک ابزار بسیار زشتی است که جامعه بشری تجارب بسیار بدی از او داره. او رو میگن تبعیض. و این تبعیض در واقع خانه یک سرزمین را نابود میکنه، خصوصا تبعیض جنسیتی. وقتی شما یک کمیت بسیار وسیع از جامعه را نادیده میگیرین، وقتی که قوانین، سیاستگذاری، منابع اقتصادی بر بنیاد تبعیض در یک جامعه شکل میگیره، به صورت طبیعی اولین قربانیش عدالت است. بنان چه باید کرد؟ آخرین گپای ما در مورد چه باید کرد است. ببینین، ما بیشتر گفتم که مهمترین منبع قدرت در یک جامعه آگاهی است. شما تصور بکنین که در یک میز نشستین در حدود 10 نفر که وزیر شما، رؤسای شما و معاونین شما همه در اونجا حضور دارن و روی یک موضوع بسیار مهم شما بحث میکنین. قدرتمندترین شما وزیر شما نیست، رئیس شما نیست. قدرتمندترین شما کسی است که آگاه ترین است. چرا که وقتی شما بحث میکنین، اطلاعاتی که شما به دست این بحث می سپارین به تصمیم تبدیل میشه. بنان اون تصمیم است که قدرت را معنا می بخشه و منبع او تصمیم آگاهی است و شما هستین. بنان پیشنهاد ما برای که این بی‌عدالتی در جامعه ما نابود شود، آگاهی است، روشنگری است، آموزش است. ما میدانم که خواهران ما در چه حالت قرار دارند. این درک میکنم. ما از جمله کسایی هستم که در مجامع بین‌المللی و در تا جایی که قدرت دارم در این زمینه دادخواهی میکنم. اما در هر جایی که هستین لطفاً کتاب و آموزش را فراموش نکنین و در پی آموزش و کتاب باشین، چرا که یگانه منبع قدرت شما آگاهی شماست. تشکر. رها کردیم خالق را، گرفتاران ادیانی، تعصب چیست در مذهب مگر نه این که انسانی. اگر شوخ خدا در ماست، خدا گر مفرد و تنهاست، ستیز بس برای چیست؟ برای خود پرستی هاست. من از عقرب نمی ترسم ولی از نیش می ترسم. از آن گرگی که می پوشد لباس نیش می ترسم. هراسم جنگ بین شعله و کبریت و هیزم نیست. من از سوزاندن اندیشه در آتش می ترسم. من از سوزاندن اندیشه در آتش می ترسم. مزید امتنان از شما استاد گرامی، یک دنیا ممنون از ارائه بسیار ارزشمندتون، نکات بسیار مهم و کلیدی را که لازم بود همه ما بدانیم به شکل بسیار آنفهمش بیان کردین. همین قسم که شما خودتان در اول ذکر کردین، بدون شک مخاطبین برنامه ما در سطح مختلف هستند. همین قسم که ما استادها را داریم و پژوهشگران را داریم، همین قسم محصلینی را هم داریم که اکثریتشان از رشته حقوق هستند و شما به شکل بسیار آنفهمش موضوع قسمی که باید ارائه کردین و تشکر میکنم از شما. استاد اگر موافق باشین، ما روند برنامه ما قسمی هست که بعد از ارائه برنامه سوالات برنامه رو میگیریم. از آنها که سوال داشته باشن، نظر داشته باشن با ما ارائه میکنن و بعد از او باز شما اگر که خواستین میتونین که نظر خودتان ارائه داشته باشین یا به سوالاتشون پاسخ بدین. از همکاران عزیز ما خواهش میکنم که مایک رو برای عموم باز بکنن و قبل از اینکه فرصت را ما برای عزیزانی که سوال دارند بتوم یک مورد را میخوایم ذکر بکنم.
که خواهش میکنم از شما که پالیسی دانشگاه را مد نظر داشته باشین، سوالاتی را که میپرسین جدا از مسائل سیاسی باشه و همچنان که برنامه ما قسمی که گفتم به شکل زنده از طریق یوتیوب دانشگاه نیز در حال نشر هست، بنابراین خواهشاً نکاتی را که باید در نظر داشته باشین و تا زمانی که نامتان را به خوانش نگرفتیم خواهش میکنم که مایک هایتان را باز نکنیم و بر اساس لیستی که پیش روی ظاهر شده نامتان را به خوانش میگیرم. اول یک معرفی بسیار مختصر از خودتان می داشته باشین، کی هستین، از کجا، بعد سوالتان را بسیار مختصر میپرسین تا هم وقت برای همه برسه و هم استاد محترم فرصت بکنن تا براتان پاسخ بدن. سوال اول را می داشته باشیم از استاد سمیع الله دانش، اگر فکرم از استادان ما هستند. بفرمایید، در اختیار شماست. مایکتان بسته است. همکاران عزیز اگر مایک ها را برای عموم باز نکردین خواهشاً باز کنید. آقای دانش اگر صدای ما را دارین بفرمایید، مایک برنامه در اختیار شما قرار دارد. خب بانو اقرا عمری از دانشکده حقوق شما بفرمایید. همکاران عزیز آیا مایک برای عموم باز هست؟ بفرمایید. بانو آنقا بفرمایید. بانو اقرا شما بفرمایید. مایکتان باز است، بفرمایید. سلام، وقت شما بخیر و وقت تمام بینندگان عزیز بخیر باشه. امیدوارم خوب سلامت باشین. یک سلام خاص تقدیم میکنم به مهمان بزرگوار مجلس و همچنان جناب رئیس و کادر علمی دانشگاه. سوال ما این بود که چگونه میتونیم آزادی و برابری زنان را در چارچوب حقوق بین المللی تفسیر و پیگیری کنیم. تشکر. سلامت باشین. تشکر. استاد اگر موافق باشین من 5 سوال را یک جای میگیرم، باز بعد از اون شما پاسخ بدید. عبدالعظیم تخلصتان نیست. آقای عبدالعظیم بفرمایید، از شما میشنویم سوالتان را. به نام یاد خدا عرض سلام ادب دارم خدمت مهمانی ارجمند و به این شکل جناب رئیس و سایر اعضای ارشد دانشگاه. سوال ما اینجا هستیم که در بخش، البته من در انتهای جلسه رسیدم، اگر ما توجه کرده باشیم مثلا در دوره جمهوریت یک انتحاری که شدن در دانشگاه کابل، دختر خانم نصف تنش داخل کلاس بودن، به اصطلاح نصف بدنش در بیرون تیرباران شدن و بعد خلاصه بررسی که کردن گفتن پوانزه شرایط یا دانشکده شرایط در آوردن به اصطلاح انتحاری دست داشتن. خب این یک سوال هست که چرا پوانزه شرایط، چرا دانشکده شرایط؟ این خودش یک سوال هست، این یک مسئله دیگه اینجا هستن که خب اگر ما به دقت بررسی کرده باشیم ما دوره جمهوریت مکاتب داشتیم، دانشگاه داشتیم، همه چیز داشتیم. امروز وضعیتی که پیش آمده محصول دیروز است، با وجودی که دیروز مکاتب باز بودن، فضاهای اکادمیک باز بودن. امروز که باز یک مقدار محدودیت شده، محصولش چی خواهد بود؟ یعنی ما این محصول دیروز ببخشید خواهش میکنم که لطفا موضوعات برنامه را سیاسی نسازین. من قسمی که از اول ذکر کردم برنامه ما کاملا به دور از موضوعات سیاسی حاکم در افغانستان است. و این اساس خواهشاً فقط سوالتان را مرتبط به برنامه اگر میخواین مطرح بکنید، در خیر از اون مسئول هستیم.
خب بله، چون من در آخر صحبت مهمان ارجمند که آمدم صحبت کردن، گفتن که مثلا تبعیض بسیار کشنده هست و زدنده هست. شما بیاین مثلا در بحثی بله در درست فقه است، هم در درست است. بله تشکر میکنم از اجازه شما. میدید. از سوالتان تشکر. ما سوالتان را گرفتیم. استاد حتما یک اشاره می داشته باشن در رابطه. سلامت باشین. بازم ممنون. سوال بعدی را می داشته باشیم از آقای میرویس جاهد. شما بفرمایید. سلام و عرض ادب خدمت دکتر ملک ستیز عزیز، استاد گرانمایه، جناب سالنگی صاحب و همه حضار گرامی. من میرویس جاهد هستم، یکی از استادان دانشکده ژورنالیسم. خب سوال من این است که جناب دکتر، شما در فرمودهایتان بیشتر در مورد نقش بانوان پرداختین، اما یک موضوع اینجا مطرح میشه که مردان در یک جامعه ایدئولوژیک یا هم حالا اگر بگوییم که یک کشور جهان سومی چی نقشی را دارن تا در کنار بانوانی که در جامعه میخواهند به این آزادی هایی که شما بیان کردین برسن ایفا کنند. خیلی ممنون. تشکر میکنم. سوال بعدی را می داشته باشیم از آقای محمد عمران کریمی. خدا لطفا خودتان معرفی بکنید و سوالتان را مرتبط به موضوع برنامه بفرمایید. با عرض سلام و ادب خدمت همه دوستا و بزرگوارای عزیز، خصوصا دکتر صاحب ملک ستیز. محمد عمران کریمی هستم، روانشناس. یک سوال داشتم از جناب دکتر صاحب بزرگوار. هویت فرهنگی چگونه میتواند بر شکل گیری و تفسیر انجارهای حقوق بین الملل تاثیر بگذارد و این تاثیر با چه اندازه میتواند بر جهان شمول بودن حقوق بشر اثر بگذارد؟ ممنون از توجهتان. سلامت باشید. تشکر میکنم. سلامت باشید. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو بهاره خلیلی از دانشکده حقوق و علوم سیاسی. سلام و درود به همه شما. شبتان بخیر. بهاره خلیلی هستم از کابل، محصل دانشکده حقوق سال دوم سمستر سوم. من سوال خاص نداشتم، فقط میخواستم سپاسگزاری کنم از جناب استاد از حضور پرارزششان و سمینار پرمحتوا و آموزندهشان که به ما سمینار دادن. صمیمانه بازم تشکر میکنم ازشان. من با خانواده مخصوصا با پدرم و برادرم همیشه شنونده امی دیدگاه های عمیقشان در تلویزیون افغانستان اینترنشنال هستم، یعنی همیشه از طریق رسانه ها تعقیبشان میکنم. شما همیشه الگوی ما هستین و ما کنم روزی که در بخش تخصصی خودم باشم همینقدر تاثیرگذار باشم که شما در سیاست و جامعه هستین و امیدوار هستم روزی که افغانستان دوباره به مسیر جمهوریت اگر برگرده شما را به حیث رئیس جمهور در کشور ببینم ان شاء الله. ممنون از فرصتتان. تشکر میکنم. سپاسگزار هستم از شما و همچنان از حضور پررنگتان در برنامه. انشالله که موفق باشین. از تمامی عزیزانی که در جلسه هستند خواهش میکنم که به خاطر ثبات برنامه و به خاطر نظم برنامه همکاری لازم را با ما داشته باشن و تا زمانی که نامشان را به خوانش نگرفتین مایکشان را روشن نکنند. این خواهش احترامانه من از تمامی شما عزیزان هست. خب سوال بعدی از بانو خورشید فیضی. شما بفرمایید. سلام و عرض ادب خدمت مهمان گرامی آقای ملک ستیز که واقعا با سخنان زیبایشان خیلی انگیزه به ما دخترای افغان دادن. واقعا حقی که ما داریم، یعنی حقی که برای ما مساعده است، یعنی اینا ما کاملا درک کردیم. و من سمستر دوم حقوق علوم سیاسی خورشید فیضی هستم. سوال در اینجاست که از یعنی عدالت خودش برابری معنا میده، یعنی برابری را برای ما معنیش بیان میکنه. پس زمانی که ما یعنی ما خود ما شخصا حقوق میخوانیم، یعنی عدالت خیلی میفهمیم که مفهوم عدالت است، ولی زمانی که من یک شخص نباشم یعنی حقوق نمیدانم، یک شخص باشم که جامعه شم، ولی من میبینم که در اطراف من کسایی هستند که مورد بی‌عدالتی قرار میگیره. پس من
ولی به من صورت نمیگیره. بی‌عدالتی در مقابل من صورت نمیگیره، ولی مقابل افرادی در اطراف من صورت میگیره. پس من من حیث یک شهروند، من حیث یک انسان، پس من چیکار کنم؟ آیا بی‌عدالتی را قبول کنم، یعنی ساکت باشم بگویم خیره این در حق من نشده، فقط در حق یک شخص دیگر شده، پس این را قبول کنیم. پس در این صورت یعنی ما اشتباهی کردیم و یا هم نه ما حق داشتیم. ممنونتان واقعا که وقت دارید. سلامت باشین، تشکر. و سوال بعدی از بانو روبینا کوهستانی از دانشکده حقوق و علوم سیاسی. سلام و وقتتان بخیر جناب رئیس محترم، تمام اشخاصی که در این وبینار عالی حضور دارند و یک سلام خاص دارم به جناب آقای دکتر ملک ستیز محترم. امیدوار هستم که همه صحت و سلامت باشند. نخست قبل از اینکه سوال ما بپرسم، یک جهان تشکر از رئیس محترم که زمینه را مساعد ساختن که ما با آقای دکتر مخاطب باشیم که یگانه آرزویم بود در زندگی. همیشه میخواستم که روزی باشه که مخاطبم باشن و به خاطر نامه‌ای که برای جو بایدن 3 سال پیش نوشتن از طرف مردم افغانستان سپاسگزاری بکنم. نامه زیبایشان که برای حکومت ما نوشتن، از او همچنان حضورشان در محکمه این نشان دهنده از این است که همیشه از زنای افغانستان حمایت کردن و همیشه در کنار ما بودن. جهان سپاس، ما مدیون شما هستیم. سوال من این بود که چرا سازمان ملل متحد اگر در کشوری زنایش و دخترایش از تمام حقوق اساسیشان محروم میشن، آیا سازمان ملل متحد بجز از محکوم کردن آیا دیگر گزینه ای نداره که اقدام بکنه و تا زنها را به حق و حقوق اساسیشان برسانه؟ و سوال دوم دیگه من این است که آیا اگر مردان افغانستان که پدران و برادران دخترها و زنانی هستند که از تحصیل محروم شدند، اگر اما با هم به صورت مسالمت آمیز دست به دست هم بتن و در کنار دختران و زنان سرزمین ایستاده شوند و از حقی که نه در مقایرت با خانم کوهستانی مقدس اسلام قرار دارد و نه در مقایرت با قانون اساسی ما در کنار زنان و دخترها قرار بگیرند و خواهان حق تحصیل شوند. آیا این نتیجه خواهد داد یا نه خیر؟ یک جان تشکر شما. سلامت باشین، تشکر. در اخیر مایکتانم اینترنتتان بله مشکلتان فعلا برطرف شده. سوالتان رو هم به شکل کاملش گرفته. بله داریم صدای مرا داریم. سلامت باشین، تشکر. خب یک سوال دیگه هم گرفتیم. بله سوالتان را گرفتیم به شکل کامل. آقای دانش بفرمایید، مایکتان روشن است. شما هم به عنوان آخرین سوالی بخش صحبت بکنید، باز میریم به بخش جوابات. به نام خداوند. سلام و درود حضور جناب دکتر سرسوته، جناب سالنگی و بقیه کادرهای علمی دانشگاه آنلاین میشن و سایر عزیزایی که در اینجا حضور دارن. اولا حضور جناب دکتر سرسوته در برنامه خیلی مطلب میگیم. بعد داشتن شخصیت در جامعه افغانستان یک افتخاری است که یک گنجی است که ما نتونستیم در طول 20 سال از داشتن اینا استفاده کنیم. امروز که ما همه بدبختی‌ها و چالش‌هایی رو می‌بینیم، یعنی در نظر نداشتن و کنار گذاشتن شخصیت‌های علمی و ادبی ما بودن. ما دو سوال اساسی از جناب دکتر سپهر داشتم که اول خودم یک معرفی داشته باشم. سمیولای دانش هستم، فارغ التحصیل حقوق و علوم سیاسی از دانشگاه باختر و همچنان فعال رسانه‌ای. سوالی که من جناب دکتر سپهر دارم این است که همین آزادی پیش از حد چقدر مانی آزادی دیگران می شود؟ مثلا دکتر که به ما مشخص بسازن که همین آزادی چقدر آزادی که همو افراد در نظر گرفته شود، یعنی زیاده روی شود، باعث آزادی چقدر دیگران می شود. و سوال دومی که از جناب دکتر سپهر داریم است
چون این در طول 20 سال در دوره جمهوریت هم ما شاهدش بودیم. همین الگوبرداری از آزادی، دموکراسی و نوع نگاه زندگی مردم از جهان اول چقدر نقش منفی بالای جهان سوم داشته، خصوصا با چون همه فوکس برنامه ما اینو برنامه ما برمیگرده خانمای افغانستان. جناب دکتر سلیمی دو سوال ما اگر مناسب میبینیم پاسخ بدن. تشکر. سلامت باشین. تشکر دکتر صاحب بزرگوار. اگر لطف کنین به این بخش از سوالات پاسخ بدین ممنونتان میشه. تشکر از سوالای بسیار مهم. میفهمین هر سوالی که شما مطرح کردین نیاز به یک وبینار داره. بسیار سوالای مهم، اساسی و کلان را شما مطرح کردین. خواهر اول ما که نامش بانو سالنگی، نام خواهر اول ما چی بود؟ پرسیدن سوال خود؟ اول از خواهران ما نبودن استاد، فکر میکنم بهاره خلیلی بودن. نه، بهاره جان خب بعدن آمدن. اولین خواهر ما پرسیدن در مورد نقش آزادی در بانو اقرا جان. بسیار عالی، سوال بسیار مهم را مطرح کردن. گفتن که نقش آزادی در حقوق بین الملل چگونه است و چگونه رابطه پیدا میکنه آزادی یک شهروند در قانون مناسبات بین الملل. یک سوال بسیار بسیار مهم و کلان است. ببینید دولت ها، یکی ما حقوق ملی داریم، یکی حقوق بین الملل. حقوق ملی هنجارها و ضابطه های دولت را در درون مناسبات داخلیش تعیین میکنه. که حقوق بین الملل داریم که در این حقوق بین الملل مناسبات دولت ها با هم دیگر ارتباط میگیره. وقتی شما آزادی را در حقوق بین الملل جستجو میکنین، معنایش است که شما رابطه خود را به عنوان یک شهروند در یک دولت در یک قانون کلان بین المللی مورد ارزیابی قرار میدین. و یک پرسش بسیار عالی است. برین سرزی بخوانین، بسیار کار عالی است. میفهمین در سطح بین المللی ما در حدود 17 کنونسیون بین المللی داریم که آزادی های شهروندی را، آزادی های سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی را تعریف کرده و دولت ها را مکلف ساخته که این آزادی ها را رعایت بکنن. اما دولت ها نظر به تعهد خود به حقوق بین الملل در صورتی که به این کنونسیون ها عضویت داشته باشند، مکلفیت بر تطبیق از او هستند. حال افغانستان 7 کنونسیون بسیار مهم بین المللی را که در مورد حقوق بشری شهروندان و آزادی های شهروندان است، او را امضا کرده و به او الحاق کرده. بنابراین هر دولتی که در افغانستان میآید مکلف است که مطابق قوانین بین المللی این آزادی ها را رعایت بکنه. ما به مقدار پاسخ بسنده میکنم چون یک مبحث بسیار کلان است. اگر ما در عمقش برم باز بسیار طولانی میشه و وقت ما و شما هم بسیار کم است. برادر عزیز ما که باز هم نامشان در اینجا من نگرفتم، کمی ارتباط با هم خورد، نمیدانم شما اگر نامش دارین، از در مورد دانشکده شرعیات پرسیدن و در مورد ای که در دوران جمهوریت چی گذشت و هر آن چیزی که ما امروز انجام میتیم او به آینده ما برمیخوره و چیزی که ما امروز شاهدش هستیم به نحو ارتباط داره به دوران جمهوریت و بعداً تبعیض را به او پرداختن. خب سوال بسیار گسترده بود، ولی ما در مورد می تبعیض میخوایم خدمت برادر عزیز ما مطرح کنم که تبعیض از 3 پدیده نشأت میکنه. وقتی که دولت در قوانین خود تبعیض به رسمیت میشناسه، مثلا میگه که فلانه جنس یا فلانه گروه اجتماعی یا فلان گروه فرهنگی حق مشارکت در قدرت نداره یا حق رئیس جمهور شدن نداره یا مثلا حق آموزش نداره یا حق داشتن رأی نداره، در این صورت
این بدترین نوع تبعیض است که قانون او را تعیین میکنه. نوع دوم تبعیض ساختاری است. تبعیض ساختاری چی است؟ که وقتی در یک جامعه ساختارها علیه یک سیستم عمل میکنه، مثلا دین، مذهب، اینا ساختارهای اجتماعی هستند. وقتی که در برابر یک گروه اجتماعی با برخورد تبعیضانه عمل میکنن، این نوع بسیار بد دیگر تبعیض است. و یکم تبعیض فرهنگی است. تبعیض فرهنگی نشأت میکنه از روابط اجتماعی، سنت ها در یک جامعه. مثلا یک جامعه نسبت به فقری که با او مواجه است، خصوصا ای در کشورهای فقیر و رو به انکشاف بسیار است، زنان را همیشه مورد تبعیض قرار میدن. در کشور خود ما، در کشورهای همسایه مثل پاکستان، هندوستان، ایران، در جنوب آسیا، در کشورهای افریقایی، این نوع تبعیض فرهنگی بسیار رایج است. بنان اینها همه دست به دست میتن که یک جامعه را به شدت مورد تبعیض قرار بدن. خب دوست ما جناب کریمی هویت فرهنگی را در موردش پرسیدن، چه تأثیر بر آزادی ها داره. ببینید هویت فرهنگی به چی معناست؟ وقتی شهروندان با هم دیگر زیر یک چتر روابط ایجاد میکنن و در این چتر خود را مسئول احساس میکنن و این چتر در واقع یک چتر حمایتی برشان در نظام بین الملل میشه. بعد خود را تعریف میکنن که این هویت نامش چی باشه، جغرافیایش چی باشه، زبانش چی باشه، بیرقش چی باشه، فرهنگش چی باشه. این هویت فرهنگی در واقع تأثیر بسیار مهم از آزادی های اجتماعی میگیره و هر قدر که آزادی های اجتماعی، آزادی های جنسیتی، آزادی های فرهنگی، آزادی های شهروندی در یک جامعه قدرتمند هست و امو پیمانه هویت فرهنگی یک جامعه پر قدرت می باشه. یعنی شما تصور بکنین که دولت هایی که دارای هویت فرهنگی پر قدرت هستند، مثلا در می حوزه ما و شما ترکیه دارای هویت بسیار پر قدرت فرهنگی است، به دلیلی که این ناسیونالیسم مثبت منظورم است، یعنی یک ملیگرایی که در ترکیه وجود داره، زیر یک چتر با هم روابط ایجاد کردن و خود را در مناسبات بین المللی تعریف کردن، این بسیار پرمعناست برای اینکه بتانن آزادی های خود را در جامعه شکل بدن. بله. بعد بهار جان خلیلی بسیار لطف کردند در مورد ما، بسیار مهربان هستین. بهار جان عزیز، شما، خانواده گران قدرتان، پدر، مادر، خواهران، برادرانتان، از طرف من درود و سلام. از اینکه شما مرا اینقدر قدردانی میکنین، بزرگواری هر یک شما را نشان میده. در واقع این لطف که شما بر ما میکنین بزرگ منشی است. ما یک انسان بسیار معمولی هستم، یک هموطن شما هستم و مثل شما هر کدام ما دارای یک سلسله ظرفیت ها هستیم. ما در یک مورد ظرفیت دارم، شما شاید در موارد ظرفیت داریم که من ندارم. بنان سپاسگزار هستم از اینکه با صمیم قلب از اینکه شما لطف کردین و مرا اینقدر تشویق کردین. خواهر ما بانو فیضی پرسیدن که در مورد عدالت، آیا در برابر بی‌عدالتی دیگران میشه بی تفاوت بود؟ خب ببینید، ما در دنیای خود یک سلسله ارزش ها داریم و این ارزش ها در دادخواهی ما شکل گرفته. یعنی وقتی ما میگیم ارزش ها، به این معناست که ما نه تنها برای خود عدالت را میخواهیم، بلکه برای جامعه به عنوان یک پدیده اجتماعی عدالت میخواهیم و این عدالت زمان شکل میگیره که ما در وجود دیگران هم عدالت را ببینیم و این ارزش عدالت محور به نام دادخواهی نامیده میشه. بنان
این وظیفه هر یک ما شماست که در برابر هیچ نوع بی‌عدالتی چشم نپوشیم و واکنش نشان بدیم و به خاطر عدالت بر دیگران هم مانند عدالت بر خود هم در سطح خانواده، اجتماع و حتی در سطح بین المللی دادخواهی بکنیم. همین که امروز شما در این وبینار شرکت کردین و صدای عدالت را به شکل منسجم میشنوین و میآموزین، به نظر من این خودش یک دادخواهی است، به دلیلی که یافته هایی که شما امروز از این وبینار میآموزین حتما میرین ایره به خواهرانتان، برادرانتان، همسنفیایتان، حواریونتان مطرح میکنین و این شما را توانمند میسازه. و قسمی که ما گفتم آگاهی قدرت است. وقتی که شما آگاهی دارین از خود بنان در به دست آوردن عدالت برای خود و دیگران، شما ابزار دارین و این ابزار پرقدرت فقط فکر، زبان و قلم شماست. از این سبب روشنگری و باز هم روشنگری بهترین ابزار برای تأمین عدالت است. خب این به پرسش بانو فیضی، خورشید فیضی، نام مقبولم دارین، بسیار عالی. بانو بینا کوهستانی لطف کردن، پرسش بسیار مهم و واژه های بسیار نیک در مورد ما گفتن. من سزاوار این همه لطف شما نیستم، شما مهربان هستین، در حق من شما مهربانی کردین. من وظیفه ما است من حیث هر انسان جامعه ما، چه مرد چه زن، که در برابر عدالت همه ما باید متعهد باشیم و مردان افغانستان به صورت خاص این وظیفه ایشان است. بگذارین یک درمی مسئله بر شما یک سلسله تجارب خود را من شریک می‌سازم. ما در برخی از کشورهای افریقایی کار کردیم. در برخی از کشورها اون مردانی که در برابر زنان خود قیودات وضع می‌کردند زندگی بسیار فقیر داشتند، هم زندگی فقیر اقتصادی داشتند، هم فقر فرهنگی در جامعه بسیار بالا گرفته بود و بی‌عدالتی در خانواده هایشان بسیار زیاد بود. و پژوهشی که ما انجام دادیم نشان داد که زیادترین تضادهای خانوادگی، زیادترین در واقع بی‌عدالتی در خانواده های اتفاق میفته که در اوج مردان عادل کمتر هستند. و هر قدر که شما در خانواده مردان عادل داشته باشین، ما امیدوار هستم که این پیام مرا پدران و برادران شما هم بشنوند. هر قدری که در یک جامعه، در یک خانواده، جامعه کوچک شما پدر عادل دارین، برادر عادل دارین، کاکای عادل دارین، مامای عادل دارین، شما خانواده متمولتر نصیب میشین. به دلیلی که عدالت محور توسعه است، عدالت محور شکوفایی است، عدالت محور انسانیت است و عدالت محور دین ماست. این عناصر در وجود مردان باید تبارز پیدا بکنه تا این حس بتن بر خانم ها و زنان و خواهران عزیز ما که ما عدالت را نه تنها بر شما بلکه بر خود هم میخواهیم و وقتی عدالت بر شما تأمین شد زندگی ما بهتر میشه، اقتصاد ما بهتر میشه، جنجال خانوادگی ما کمتر میشه، کودکان ما بهترین تربیت را حاصل میکنن و بالاخره ابزاری که ما با او زندگی میکنیم فراهمتر است، چرا اگر اقتصاد بهتر داشتیم ابزار بهتر زندگی هم خواهیم داشت. بنان و بانو کوهستانی سپاسگزاری میکنم و سوالی که در مورد مردان پرسیده بودن من را پاسخ دادم. در مورد سازمان ملل متحد ما امیدوار هستم که ما شما در یک نشست بعدی به او بپردازیم، چون یک مبحث بسیار کلان است و او را من نمیتونم به بسیار اختصار و کوتاهی پاسخ بدم. اما که میگم سازمان ملل متحد هم یک نهاد سیاسی است و زیر تاثیر بسیار عمیق دولت ها قرار داره. از او سبب زیاد انتظار از سازمان ملل متحد هم باید نداشته باشیم.
آقای دانش سوال بسیار جدی و مهم را مطرح کردن. آقای دانش، شما خودتان استاد دانشگاه هستین. ما در میتودهای پژوهش یا تحلیل یک میتود داریم به نام comparative analysis یا تحلیل های مقایسوی. ما در تحلیل مقایسوی باید یک ترمینولوژی در تکنیک های تحقیق یا ریسرچ وجود داره به نام کانستکشوالایزیشن، یعنی مطالعات بومی. آزادی به این معنا نیست که شما حتما بیاین الگو برداری کنین. این یک سوی تعبیر از واژه آزادی و مردم سالاری است. شما آزادی را در یک جامعه باید ترویج کنین که جامعه خودش آزادی های خود را تعریف کنه. شما نیاز ندارین که این آزادی را مثلا از جامعه مثل سویدن یا سوئیس یا دنمارک یا آلمان بیاین الگو برداری کنین در جامعه افغانستان. ما میگیم آزادی مبنایش عدالت است و عدالت هیچ ربطی نداره به غرب یا به شرق یا به جای. عدالت روابط اجتماعی خود شهروند با دولت است، شهروند با شهروند است، شهروند با ساختارهای اجتماعی است. و این منظور است که جامعه مدنی یا جامعه شهروندی شکل میگیره. بنابراین هیچ ربطی نداره این آزادی به عدالت محوری که مثلا در جوامع غرب است یا الگو برداری از فرهنگ غرب است. این یک برخورد به نظر من شایسته با آزادی و عدالت نیست. آزادی و عدالت باید کانستکشوالایز شود، یعنی بومی شود و در جامعه و در محور جامعه شکل بگیره. من بسیار کوشش کردم که پرسش ها را بر شما کوتاه مطرح بکنم که امیدوارم مورد قبول شما قرار گرفته باشه. تشکر میکنم دکتر صاحب. یک دیگه ممنونتون که با حوصله‌مندی تمام و تمامی پرسش ها پاسخ دادین. یک دیگه ممنون. فقط یک چند سوال دیگر هم می داشته باشیم از اینکه فرصت برنامه ما هم کم هست و عزیزان سوالات زیادی دارم. فقط چند سوال دیگر هم می داشته باشیم، اما قبلش باز هم احترامانه تقاضا میکنم که هر عزیزی که مایک برنامه در اختیارش قرار میگیره خواهشاً پالیسی برنامه را در نظر داشته باشین. با توجه به شرایطی که در افغانستان حاکم هست از تمامیتان خواهش میکنم که نظر به پالیسی برنامه فقط سوالاتتان را مرتبط به موضوع برنامه و خیلی خلاص بیان بکنید. سوال اول ای بخش می داشته باشیم از استاد داوود تنین از استادان دانشکده حقوق و علوم سیاسی. ما بفرمایید استاد. آقای دکتر ستیز و جناب آقای سالنگی و بقیه همه همکاران عزیز، سلام بر شما و شب یک شما بخیر. پرسشی که مدارم این هست: در شرایطی که در درون افغانستان هیچ سازوکاری رسمی برای دفاع از آزادی های مدنی که به قول شما یا به تعبیر شما سنگ بنای حقوق شهروندی است وجود ندارد، چگونه میتوان به این آزادی ها دست یافت؟ راه حل به نظر شما چی هست و چشم انداز آزادی های مدنی رو چگونه ارزیابی میکنید؟ خیلی سپاس. سلامت باشین. تشکر. سوال بعدی از بانو یلدا یاردم. شما بفرمایید. سلام، وقت بخیر. یلدا یاردم هستم از مزار شریف، شاگرد حقوق و اداره دیپلماسی در دانشگاه آنلاین زن. تشکر از مهمان برنامه آقای ستیز و کادر علمی دانشگاه آنلاین زن. سوال می بود که چگونه می توان میان ارزش های فرهنگی سنتی که در جامعه ما وجود دارد و ضرورت های زنان مثل آزادی، برابری و تحصیل تعادل ایجاد کرد بدون آنکه دچار تنش و تقابل شویم. ممنون. ممنون. سلامت باشین. سوال بعدی را می داشته باشیم. لطفاً بدون اجازه مایکاتان باز نکنید. خواهش میکنم که همکاری لازم را در قسمت پیشبرد بهتر برنامه با ما داشته باشید. بانو فهیمه مالک از دانشکده قابلگی. شما بفرمایید. با عرض سلام و خسته نباشید به جناب استاد محترم دکتر ملک صاحب و همچنان عرض سلام دارم به رئیس محترم دانشکده ما و تمام اساتیدی که در این جلسه اشتراک دارن، همچنان محصلین عزیز، دوستای عزیز ما.
اما سوالم یکی از سوالایی بود که یکی از استادای ما پرسان کردن و سوال دوم این است که حال وقتی که در جامعه ما مثل جامعه افغانستان با شرایط کنونی اکثر خانم ها نمیتونن یعنی از حقوق خود دفاع کنن، آیا کدام قانون در حقوق بین الملل هست که هرگاه یک کشور یعنی مانند افغانستان قسمی قوانین ترتیب بده که یعنی یک قشر بسیار بزرگ تحت تاثیر مستقیم قرار بگیره، آیا کدام قانون هست که بدون مداخله سیاسی یا سلیقه‌ای بتونه که این قوانین ملغا کنه یا بتونه تحت فشار قرار بده که تا قشر که آسیب پذیر است یعنی بتونه به حقوق اساسی خود دسترسی اندک و همچنان دسترسی داشته باشه؟ تشکر. ممنونتان. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو سهل اسمتی از دانشکده کامپیوتر ساینس. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام خدمت حضار محترم، جناب رئیس صاحب، استادان گرانقدر و محصلین عزیز. زحل اسمتی هستم، یک تن از محصلین کامپیوتر ساینس سمستر اول و البته از ولایت کابل. و تشکر از اینکه فرصت صحبت و سوال را برام دادین. یک سلام خاصم تقدیم استاد. تشکر از اینکه خیلی یک وبینار عالی و ارزنده بر ما ارائه کردن. خب سوال من از جناب استاد است که محدودیت‌های اجتماعی بر پوشش، کار یا تحصیل زنان تا چه حد با مفهوم آزادی در تضاد است؟ تشکر. سلامت باشین. سوال بعدی از بانو فرزانه خیراندش از دانشکده روانشناسی. سلام، درود خدمت شما و همچنین مهمان به نهایت معزز ما. من خیلی خوشحال هستم، حتی بیان کرده نمیتونم که ایشان میبینم و من از نزدیک میتونم امرایشان صحبت کنم، میبینمشان، چون من همیشه از طریق چینل های اجتماعی تحلیل های سیاسیشان گوش فرا میتونم و خیلی عالی تحلیل میکنن موضوعات. من از اینا درخواست دارم، چون جامعه ما به اینا ضرورت داره. به شدت ما نیازمند افکارشان، نیازمند طرحهای سیاسیشان هستیم. بنان خواهش میکنم که ما را تنها نگذارن، همیشه حمایت کنن و در بین مردم خود باشن، حضور داشته باشن، یعنی به سطح رهبری ما را حمایت کنن. یک رهبر موفق میتونن در جامعه ما باشن، ما را تنها نگذارن. فقط تقاضای مزمی بود. ایشان برشان همیشه دعاگو هستیم و میخواهیم که در کنار مردم خود باشن. تشکر. تشکر میکنم از شما هم. ممنونتون. از تمامی عزیزانی که سوال دارن هم سپاسگزار هستم. فقط تا همین اندازه میتونستیم سوالات را داشته باشیم. بقیه عزیزانی که سوال دارن از که 20 عزیز دیگر باز هم سوالشون باقی مانده، شما میتونید سوالاتتان را به مدیریت های محترم و دانشکده های مربوطتان ارسال بکنین. اونا حتما به نحوی با ما میرسانن و همراه استاد محترم هم میتونیم باز شریکش بسازیم. فعلا معذور هستیم. استاد محترم بفرمایید، یک بار دیگر مایک در اختیار شما قرار داره و بر اخذ سوالات پاسخ داره. تشکر. پرسش های بسیار جالب مطرح شد. استاد تنین سلام بر شما. پرسش شما بسیار عالی است. حالا که این سازوکارها در کشور وجود نداره چه باید کرد؟ خب ببینید استاد تنین، ما در یک جامعه دو نوع شهروند داریم که یکی شهروند پویا و اکتیو است و یکی شهروند پسیف یا منفعل است. شهروندهای اکتیو کسانی هستند که آگاهی دارن و بر بنیاد این آگاهی قدرت دارن و این قدرت خود را میتونن استفاده کنن. شهروندان آگاه، مثلا اگر ما شما رو به عنوان یک نمونه بگیریم که استاد دانشگاه هستین، یک شخصیت فرهیخته هستین، مثل شما دوستان دیگری که هستن، مثلا چی باید بکنن در صورتی که حسابدهی برای همچون دولت ها فراهم بکنن؟ ما دو راهکار داریم، یکی راهکار حقوقی است و یکی هم راهکار سیاسی است. راهکار سیاسی در افغانستان خب میدانن که کار نمیده، به دلیلی که ما در کشور یک دولت نداریم و یک نهاد دیفاکتو است و او دارای یک سلسله اصول ایدئولوژیک است
و آزادی ها را به کلی محدود ساخته. راهکرد حقوقی چی است؟ راهکار حقوقی این است که شما بر بنیاد اصول و ضوابط حقوق بین الملل عمل کنید و این اصول و ضوابط حقوق بین الملل در مکانیزم های نظارتی بین المللی شکل گرفته. یعنی هر قانون بین الملل دارای یک نهاد نظارتی است و یک شهروند آگاه کسی است که این مکانیزم ها رو پیدا میکنه، این سازوکارها رو پیدا میکنه و بر حسابدهی شدن و یا برای احقاق حقوق خود از او راهکارها استفاده میکنه. بنان چون شما دانشگاه هستین، ما میقدر میخوایم که کفایت کنم در بحث امروز، ولی اگر در آینده ها لازم بود و ما شما در ارتباط بودیم میشه که ما ایره کمی بیشتر توضیح بدم که چگونه قانونهای بین المللی حسابدهی را برای یک شهروند مهیا می سازند. خواهر عزیز ما یلدا جان یاردم لطف کردن سوال کردن که چگونه میان ارزش های سنتی و مدرن تعادل ایجاد کرد. این سوال عالی است. ببینین ایجاد تعادل میان ارزش‌های بومی و ارزش‌های معاصر وظیفه یک انسان آگاه است و یک انسان است که از اردو این ارزش‌ها آگاهی داره. شما وقت میتونن که این رابطه رو ایجاد بکنن که با تاریخ، تمدن و گذشته‌های خود آگاهی داشته باشین، یعنی تاریخ بخوانین که ما کی هستیم و خصوصا که شما از بلخ فکر میکنم بودین. بلخ سرزمین است که امین وقتی ما میگیم آزادی ها، برای اولین بار در امین سرزمین ما آزادی ها معنا پیدا کرده. مثلا در خطه‌ای که ما شما زندگی میکنیم نخستین اعلامیه جهانی حقوق بشر شکل گرفته، یعنی منبعش ایجاد شده. امو خطیبه معروف کروش کبیر است. بنان وقتی ما از گذشته های خود آگاه هستیم و تاریخ و تمدن و فرهنگ خود را و سنت های خود را میشناسیم، بعد آگاهی پیدا میکنیم از هنجارهای معاصر بین المللی که امروز در جامعه بین المللی چی هنجارهای شکل گرفته. نقش دولت ها چیست، نقش جامعه بین المللی چیست، نقش سازمان های بین المللی چیست، نقش جامعه مدنی چیست و بالاخره نقش شهروند چیست. در اینجاست که شما این تعادل رو میتونین ایجاد بکنین و اون پرسشه که مثلا حقوق بشر یک پدیده غربی است یا به درد جامعه ما نمیخوره، یا آزادی یک پدیده خارجی است و ما متعلق به سنت های خود هستیم، این پرسش ها بر شما حل میشه. بنان آگاهی شما از تمدن، تاریخ، روابط اجتماعی تان در گذشته ها، چالش هایش و تضادهایی که ایجاد کرده، اگر شما ایره پیدا کردین و با آگاهی بر ضوابط اجتماعی امروز او را یک comparative analysis که بیشتر ما برش گفتم یک تحلیل مقایسه‌ای انجام دادین، بنان شما میتونین که این تعادل را شکل بدین. ما در اینجا به این پرسش شما اکتفا میکنم. فهیم جان مالک، سپاس از واژه های نیکتان. آیا در شرایط کنونی حقوق بین الملل سیستم وجود داره که دولت ها را حسابده بسازه یا آزادی ها را در جامعه تأمین بکنه؟ بله وجود داره، اما این سیستم ها، این سازوکارها زمان معنا پیدا میکنه که جامعه از او حمایت کنن. یعنی اگر شهروندان از این قانون ها حمایت بکنن و آگاه باشن که چگونه این قانون ها را در جامعه خود فعال بسازن، در اون صورت این قانون ها معنا پیدا میکنن، نتیجه میده. اما در یک جامعه مسکوت، یک جامعه که هیچ دادخواهی و واکنش ازش سر نزنه، در اون جامعه
این مکانیزم ها منفعل هستند، آرام هستند، مسکوت هستند. متاسفانه مکانیزم های بین‌المللی امی ویژگیش است. اما اگر یک جامعه فعال و پویا بتوانه این مکانیزم ها را در خود فعال بسازه، جذب بکنه، در صورت این مکانیزم ها شکل میگیره. بانو اسمتی لطف کردن پرسیدن که آیا محدودیت هایی که در جامعه ما وجود داره، خصوصا بر زنان، چقدر بر آزادی های ما اثرگذار است؟ بسیار شدید اثرگذار است، برای که شما محدودیت در واقع امون بنیاد یا جوهر آزادی را نشانه میگیره. شما اگر متوجه باشین، مردانی که بسیار زنان را میخواین محدود بسازن، از ابزار مختلف استفاده میکنن و این ابزار اول قدرت خشونت خود را متبارز میسازه، دوم ابزار محدودیت های اقتصادی را فراهم میکنه بر زنان و وقتی محدودیت های اقتصادی را فراهم کرد بر زنان، خب زنان بیچاره میشن و این بیچارگی آزادی های زنان را به شدت صدمه میزنه، زنان را وابسته میسازه. حتی زنان، مادران وابسته به فرزندانشان میشن، فرزندان پسر خود میشن، به دلیلی که پول ندارن، کار ندارن و همه آزادی هایشان وابسته به یک کودک میشه. یعنی به این سطح هم اتفاق میفته. بنان بله چنین است، ولی به این معنا نیست که ما وقتی میگیم که آزادی، وقتی ما میگیم عدالت، به احترامی به مردان است. نه، چنین نیست. مثل که من گفتم، وقتی یک زن آزادی های خود را حس میکنه در یک خانواده، در یک جامعه، به مرد معنا میده. برعکس در یک خانواده وقتی یک زنان خانواده در خشونت، توهم، بدبختی، زجر قرار داره، او مرد دیگر به نظر من مرد نیست. معنای مرد بودن تنها در خشونت نیست. معنای مرد بودن در عدالت است، در انصاف است، در انسانیت است. و اگر شما اینا را ندارین، اگر یک مرد اینا را نداره، باور من او مرد همون جوهر مردی را نداره. یعنی مرد بودن یا مردیت یا زنیت تنها در جنسیت انسان تعریف نمیشه. بانو خیراندیش، شما چقدر لطف دارین، خواهش میکنم، بسیار ممنون. من درخواست شما را با کمال میل میپذیرم. من در کنار شما هستم، همیشه بودیم و بیشتر ازی خواهم بود. و ای که شما درخواست میکنین که ما را تنها نگذارین، خواهش میکنم، شما تنها نیستین، ما همه در کنار شما هستیم. باور کنین که امین وبینار که شما امروز داشتین به درد شما میخوره و این گفته هایی که من خدمت شما پیشکش کردم، ایره خب از چندین مقاله و کتاب اینا رو همه منسجم میسازم و میایم مثلا شما در ظرف 1 ساعت ایره میآموزین، مثل ازی که شما چندین کتاب خواندین در ظرف 1 ساعت. بنان ما تلاش کردیم که مددگار شما باشم، در کنار شما باشم. شما لطف کردین که مرا قدردانی کردین که ما در رسانه ها و از طریق سوشل میدیا تحلیل های خود را در خدمت شما قرار میدم. در تحلیل های ما که شما میخوانین، ما همیشه برای زنان، برای عدالت، برای انصاف مبارزه میکنم. نه تنها برای زنان، برای ما مردان هم در شرایط بسیار بدی قرار داریم. همه ما نیاز به همدیگر داریم. ما شما رو تنها نمیگذارم و شما هم ما رو تنها نگذارین. ما در کنار همدیگر معنا پیدا میکنیم. این سرزمین، این میهن به هر یک ما ضرورت داره. ما در کنار همدیگر میتونیم به یک جامعه انسانی
مواجه شویم و برسیم. امیدوار هستم که در عرصه در کنار هم دیگر باشیم. من صحبت های ما تمام میکنم و سپاسگزاری میکنم باز هم از دعوتی که شما داشتین و لطف کردین از کلمات بسیار نیکی که من هم از شرکت کننده ها داشتم و هم از برگزار کنندگان این برنامه. برتان صحت، سلامتی، خوشبختی آرزو میکنم. اگر در مزار هستین، اگر در قندار هستین، اگر در کابل هستین، در هر جای دنیا که هستین، شما انسان‌های هستین که سزاوار حرمت هستین، خصوصا خواهران عزیز ما. بر همه شما خوشبختی، سعادت در کنار خانواده هایتان آرزو میکنم. ګرانو ګډونوالو سلامونه او نیکې هیلې. زه ډېر خوشحاله یم چې د نننۍ پروګرام په دوهمه برخه کې ستاسو سره یو ځای یم. لومړی زه غواړم زموږ دروند ډاکټر ملک ستیز ته د زړه له کومې مننه وکړم چې د ښځو د بنسټیزو ازادیو په اړه یې راسره ډېر ګټورې معلومات شریک کړي. او د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکوم د حقوقو او سیاسي علومو محترم رئیس صاحب استاد آرش ملکی ته تر څو نننی پروګرام جمع‌بندي کړي او په دې برخه کې مهم او ارزښتناکې ټکي وړاندې کړي او همچنان ستاسو دروند حضور په د پروګرام کیفیت لا نور لوړ کړي. مننه. به نام خداوند جان و خرد سلام عرض میکنم خدمت خانواده بزرگ دانشگاه آنلاین زن. بسیار بسیار مفتخرم که در این وبینار حضور دارم و به عنوان عضو کوچکی از این خانواده مخاطب سخنان روشنگرانه و ارزشمند جناب آقای دکتر ملک ستیز بودم. موضوع بسیار مهم، اگر نگم مهمترین موضوع حال حاضر اجتماعی در افغانستان رو مطرح فرمودند و یک نگاه کاملا انسانی و وجدانی رو در واقع لحاظ کردن در مورد این موضوع مهم. من اجازه میخوام از محضر ریاست محترم دانشگاه و همینطور مهمان ارجمند که مطالب رو به عنوان جمع‌بندی خدمت حضار محترم عرض بکنم. منتها ابتدا یک توضیح کوتاهی باید بدم. حالا امیدوارم که خدای ناکرده برای هیچ کدوم از عزیزانی که امشب خدمتشون بودیم سوء تفاهم پیش نیاد. یک ایده اولیه ما داشتیم برای راه اندازی حالا این مجموعه وبینارها و اون این بود که فضای علمی حالا با توجه به شرایطی که کشور افغانستان داره محفوظ بمونه و خب زمانی که یک موضوع اجتماعی به خصوص در حوزه حقوق یا علوم سیاسی مطرح میشه اشاره یا نادیده گرفتن این واقعیت ها خب امکان پذیر نیست. میدونید ما به هر حال همه میدونیم که در افغانستان چه شرایطی حاکم هست، اما خب برای اینکه بتونیم این کار رو پیش ببریم و در واقع احیانا خطری متوجه ما نشه باید یه سری از ملاحظات رو رعایت بکنیم. این هم در مورد خود در واقع مسئولان دانشگاه و کادر اداری و دانشجویان هست، هم در مورد سایر میهمانانی که قدم رنجه کردند و محفل ما رو روشن کردند. این توضیح رو خواستم عرض بکنم که خدای ناکرده برای هیچ کدوم از میهمانان ما سوء تفاهم پیش نیاد. همه عزیز ما هستند، همه افتخار میدن که تشریف میارن و در واقع محفل ما رو روشن میکنن. خب در مقام جمع‌بندی عرض میکنم که جناب آقای دکتر ملک ستیز در ابتدا یک مقدمه‌ای رو فرمودن در مورد اهمیت حقوق بشر و با اشاره به وضعیت خاص افغانستان. تقسیم بندی های از نسل های سگانی حقوق بشر داشتیم که ایشون بسیار شیوا و دقیق در قالب مصادیق مختلف ارتباط اونها رو توجیه کردند با مؤلفه آگاهی به عنوان جزء تعیین کننده سرنوشت انسان ها. خب استحضار دارید که نسل های سگانه حقوق بشر، نسل اول به حقوق مدنی و سیاسی، نسل دوم حقوق اقتصادی اجتماعی فرهنگی و نسل سوم حقوق همبستگی هست. به عنوان حقوق مدنی و سیاسی که در میثاقی به همین نام در سال 1966 تصویب شده و بچه عرفی پیدا کرده، مثل حق تمامیت جسمانی و فیزیکی، حق حیات، حق امنیت، حق حمایت در قبال تبعیض حالا بر مبنای نژاد، جنسیت، ریشه ملی، رنگ پوست و
قومیت و غیره. حق رأی و تعیین سرنوشت رو میتونیم از تبار این حقوق بدونیم. نسل دوم حقوق اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی که بر حق دسترسی به غذای سالم، آب آشامیدنی، حق مسکن، حق آموزش، حق سلامت و بهداشت و حق بهره‌مند شدن از زندگی فرهنگی میشه در زمره این حقوق این رو دونست. جناب دکتر فرمودند که تمام اینها، یعنی تمام حالا تقسیم بندی پنجگانه‌ای که داشتن و فرمودن حقوق مدنی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی، تمام اینها در کنار هم دیگه چنانچه بر اساس آگاهی مورد استفاده قرار بگیرند و لحاظ بشن در انتخاب شهروندان، میتونن باعث بشن که یک تغییری در آینده اتفاق بیفته. یعنی لازمه ایجاد تغییر حالا در هر ساحتی که باشه آگاهی شهروندان از حقوق خودشون هست. اگر این امکان وجود ندارد که مثلا یک تغییر سیاسی چشمگیر رو شاهد باشیم در کوتاه مدت، حالا نمیگیم در بلند مدت، اگر چنین امکانی وجود نداره، اما ما میتونیم خودمون رو رئیس گرامی صدایتان نداره متاسفانه. فکر میکنم اینترنت من دقایق قطع بود، حالا نمیدونم، یه جمله به عنوان جمع‌بندی عرض میکنم. بله، عرض کردم که در واقع اون چیزی که مورد تاکید جناب دکتر بود این بود که بحث آگاهی یک انتخاب شخصی است و خیلی کاری به سیاسی و جمعی نداره. هر کسی باید مسیر آگاهی رو به صورت فردی ادامه بده. حالا اینجا یه استفاده گریزی هم خودم بزنم، تحصیل کردن زن یک فرصت برای کسب آگاهی و توسعه معرفت هست و باید اینو جدی بگیریم به عنوان حالا چیزی که در دسترس ما هست که اگر زمانی شرایط تغییر کرد و فرصت نقش آفرینی مثل گذشته بود، برای اون زمان آماده باشیم. خیلی متشکرم. از اطاله کلام عذرخواهم. خدمت شما هستم. سلامت و موفق باشید. به سرای سپنج مهمان را دل نهادن همیشگی نرواست. زیر خاک اندرونت باید خفت، گرچه اکنونت خواب بر دیباست. با کسان بودن چه سود کند، چون به گور اندرون شدن تنهاست. یار تو زیر خاک مور و مگس، بدل آنکه گیسوت پیراست. آنکه زلفین و گیسوت پیراست، گرچه دینار یا درمش بهاست. چون تو را دید سردگونه شده، سرد گردد دلش ننابین است. جهان سپاس از جمع‌بندی بسیار خوب رئیس صاحب محترم دانشکده حقوق و علوم سیاسی و همچنان از حضور گرم تمامی شما عزیزان. استاد بزرگوار، قبل از اینکه خداحافظی بکنم یک تعداد زیاد از عزیزان در چت باکس درباره منابع شما پرسیدن که آیا شما کتبی دارین که نوشته باشین؟ اگر کتاب نوشتین یا مقاله علمی نوشتین چه قسم میتونن که به دست بیارن؟ همین اگر یک کوتاه در اخیر اشاره بکنین چون سوالشان هست ممنون میشم. باز بعد از خداحافظی میکنم. مایکتان آف است. بله، خب ما کتاب های ما در آمازون است. شما میتونین به دست بیارین. یک کتاب است به نام گفتمان های قدرت که ما به 7 گفتمان قدرت و اقتدار پرداختیم. یک کتاب دارم به نام تفسیرنامه واژه های اعلامیه جهانی حقوق بشر که دوستان میتونن او را به دست بیارن. یک کتاب دارم به نام پناهندگان و بیجا شدگان، قربانیان حقوق بشر. یک کتاب دیگه دارم به نام صدا که یک کتاب است ارزش‌های حقوق بشر را تأمین میکنه در جامعه، و یک کتاب دیگه است به نام هنر و سیاست که در زمینه علوم سیاسی است. یک کتاب ها را شما میتونین که به دست بیارین. خب مقاله های ما که در آنلاین است و شما با ما همیشه در ارتباط هستین، اکثرا در طریق رسانه های داخلی و رسانه های بین‌المللی و زبان های انگلیسی و فارسی
پخش میشه. برخی از مقاله ها به زبان پشتو هم در رسانه های پشتو زبان وجود داره که شما میتونین اون را از طریق آنلاین به دست بیارین. دیگه سپاس. ما پیام های زیاد میگیرم در اینجا در بخش پیام ها. سپاسگزار هستم شما لطف میکنین از اینکه اینقدر مهربان هستین. شما خاطری بسیار نیکی بر ما بجا گذاشتین از حضورتان، از پرسش هایتان و از پیام هایی که به ما روان میکنین. ما از او بسیار لذت میبرم. بر من نیرو میبخشه که بیشتر و بهتر در کارهای خود رسیدگی بکنم. یک جهان سپاس. هر پیامی که شما بر من میفرستین ما او رو میخوانم و از او بسیار متاثر میشم، یعنی تأثیر پذیر میشم، بهتر از گفته شود. سپاس بیکران. باز هم تشکر از جناب سالنگی و همه تیم شما به خاطر این شب خوشی که با هم یک جا داشتیم. خداوند یار و مددگار شما. تشکر جناب دکتر، ممنون و سپاسگزار شما. تشکر از جناب رئیس صاحب بزرگوار دکتر صاحب ملکی بزرگوار و از اشتراک همه مهمانان عزیزی که با ما بودن، مسئولین عزیزی که با دل جان تا این دم با پای برنامه نشستن و عرض خسته نباشید. هم جناب دکتر خدمت شما ممنون از اینکه حضور پیدا کرده. ما فقط میخوایم که پیامایی را که دریافت کردیم خدمت شما او را به خاموش بگیریم. و است که جمع پیامایی است که هم کسانی که در داخل دانشگاه آنلاین زن هستند، مسئولین ما هستند، جمع استادان ما هست و هم مهمانان را که امروز ما داشتیم که بیش از 120 مهمان داشتیم که به جمع ما پیوستن و به گروه مهمانان ما اضافه شدن. درخواست از اونایی بود که اگر جناب دکتر صاحب وقت فرصت داشته باشند به شکل هفته‌وار یک برنامه تدوین شود تا روی موضوعات مرتبط به موضوعات روابط بین الملل و یا هم حقوق علوم سیاسی بحث داشته باشند. با کمال افتخار دانشگاه آنلاین زن این میزبانی را میپذیره و نظر اگر شما فرصتی داشته باشید جناب رئیس دانشکده حقوق علوم سیاسی دکتر صاحب ملکی هم حضور دارن روی موضوعات مطابق به نیازمندی جامعه افغانستان. ما این زمینه را مساعد می‌سازیم که هم مسئولین دانشگاه آنلاین زن، هم استادان ما که اکثرا استادان روابط بین الملل هستند و در مقاطع دکترا یا درس میخوانند، تحصیل میکنند، اونا از اندوخته‌ها و از اندیشه‌های شما مستفید شوند. و ما هم با توکل به یاری خداوند تانستیم که کد فعالیت در بخش مستری هم در دانشکده حقوق علوم سیاسی ما او را فعال بسازیم. برادرفتن شاید یک سنت را بتانیم اگر خداوند خواسته باشه و ما عمل فعال کنیم. اگر اونجا هم افتخار حضیر برای ما دادیم که تدریس داشته باشین برای مسئولین مقطع ماستری ما انشالله از شما خواهد استقبال خواهیم نمود جناب دکتر صاحب بزرگوار. این خواسته بود که از مسئولین ما دریافت کردیم. ما در خدمت شما هستیم، پل ارتباط بین شما و مسئولین ما هستیم. شما باید داشته باشین که امیال در 11 بجه شب افغانستان هست. مطمئنا که از نقطه افغانستان، گوشه گوشه افغانستان دختران پای صحبت‌های شما نشستن و امیگونی که شما گفتین و ما هم در حوال صحبت‌های به او اضافه کردم که ویبینار و سمینار دانشگاه آنلاین زن در چنین شرایطی که ما با او مواجه هستیم نقطه عطف توجهی هست در خصوصا در حوزه فرهنگی و اکادمیک افغانستان که در چنین شرایط بزرگوارای مثل شما میان دست همکاری دراز میکنن برای نیم پیکر جامعه افغانستان که دخترای افغانستان او را تشکیل میدن. وقتی دختر با تا این نیم شب مشتاقانه پای صحبت‌های شما می‌نشینه و صحبت‌های شما را می‌نشینه گوش میکنه، واقعا این همون نشانه نیازمندی جامعه افغانستان برای همدخترهای شما و همسال شما هست. من از شما خواهش میکنم که در این راستا دانشگاه آنلاین زن با توجه به روابطی که با دانشگاه ها داریم، با دانشگاه بیرون از افغانستان داریم، با توجه به اینکه با اشخاص اکادمیک داریم، ما را همکاری کنید. ما دانشگاه غیر انتفاعی هستیم، دانشگاهی هستیم که به خاطر مردم افغانستان کار میکنیم و به شکل رایگان هم خدمات هست اینجا. و ما هر کسی که دست دختران مظلوم و محروم افغانستان در چنین شرایطی بگیره، ما این زمینه رو برشان مساعد می‌سازیم.
توقع ما از شما و اشخاص اکادمیک افغانستان و سایر اشخاص اکادمیک افغانستان و حتی کشورهای همسایه ما است که در چنین شرایط ما نیاز همکاری شما را داریم. مردم افغانستان نیاز به همکاری شما داره و اونا امیدوار هستند که شما بتونید دست از اونا را بگیرید. حداقل در هفته 1 ساعت تدریس و یا هم در ماهی 1 جلسه تدریس میتونه که اونا را خیلی زیاد کمک کنه و از حضور شما اونا مستفید شوند. دختری که وقتی پای تلویزیون می نشینه، وقتی که یک شخص اکادمیکی کشورش میبینه صحبت میکنه و در انتظار از این میباشه که روز او را از نزدیک ببینه و او برش چانس یاری نمیکنه، حداقل در یک پلتفرم آنلاین مخاطبش قرار میگیره، چقدر به او جای افتخار است. در پالی از اینکه محدودیت ها و محرومیت ها مشکلات را هم به بار آورد، یکی از بخشایی که تانست که حداقل یک دختر را از دایکندی، یک دختر از هلمند، یک دختر از قندهار، از گوشه افغانستان به اشخاص اکادمیک وصل بسازه، این افتخار دانشگاه این زن داره که در چنین شرایطی کار انجام داد. یک دنیا سپاس از حضور صمیمانه و گرم شما و همچنان مهمانان عزیز ما و استقبال مسئولین عزیز ما. بسیار زیاد تشکر. تشکر میکنم رئیس گرامی از صحبت‌های ارزشمند و خوبتان. حرف دل محصلا را بیان کردین که تمامشان در چت باکس نوشته کردن که رئیس ممنون که توجه کردین به خواسته های ما. سلامت باشین. یک بار دیگر تشکر میکنم از حضور گرم تمامی شما عزیزان که با کمیت بسیار خوب حضور داشتین در برنامه امشب ما. نزدیک 1000 شرکت کننده